In the name of Allah, the most compassionate and most merciful. Assalamu alaikum, dear students. Hope that everyone is fine. Wish you prosperous and successful life. Today I am going to deliver my lecture number 19, the remaining portion of our previous lecture, that is emotions. امروز ما در باقی مانده درسی در ادامه ایموشن ما گپ میزنیم یا حالت هیجانی یا احساسات. چرا میگم؟ Today we are talking about the difference between feelings and emotions. فرق در میان emotion و feelings چی هستند؟ So feelings are mental experience of body states which arises as the brain interprets emotions. Themselves physical states arising from the body response to external stimuli. While individual emotions are temporary, the feelings they evoke may persist and grow over lifetimes. Emotion معمولا موقتی می باشد. فرق بسیار عظیمیش اگر ما بگیم که emotions are very short term or temporary موقتی می باشد، ولی feelings که هستن همراه انسان در طول زندگی همراهش انسان می احساس میمانه، feelings میمانه. و همچنان feelings همون تجربه ذهنی حالت بدنی انسانی هستند کدام که از داخل بدنیم، از داخل سیستم عصبی دماغ وقتی که احساسات حالت هیجانی را مطالعه و تفسیر و ترجمه میکند از او پیدا میشد با میان میاد. او فیلینگز همراه انسان همون تو طولانی تر میمانه. It means that feelings comes because of the interpretation of the emotions. So emotion is happening due to the external stimulus that exists in the environment. In reaction to that, we show our different sort of feelings. ما عکس العمل خود را در برابری محیط بیرونی کدام تنبیهاتی که ما شما مواجه میشیم همراهش، امو فیلینگ ما شما را، بیهیویری ما شما را که تغییر میکند، امو فیلینگز همراه ما طولانی تر تا عمر طولانی میمانه. ولی احساس و امو ایموشنی که ایجاد شده در مقابل تنبیهات خارجی از بین می رود. وقتی که ما شما از اون حالات را به شکل درست اون حالات را مدیریت بکنیم، ما از اون ایموشنز بیرون میشیم، لیکن فیلینگ امرای ما می باشد. So what happens when you don't express your emotions? اگر سوال دیگه هستن میگه چی واقع میشه اگر ما احساسات خود را اظهار نکنیم؟ So many problem arises. مشکلات زیاد ایجاد می شود. ما میگیم وقتی که شما در حالت تکلیف و خفگان و تشویش باشین، شما کوشش کنین که او را همراه خود نگاه نکنین، او را همراه دیگران شریک بسازین. مسئله اینجا مهم هستند که همراه کی شما ای را باید شریک بسازین، امو چیزی که در ذهن شما و در قلب شما و در داخل شما هستند، چه احساسی که شما دارین. شما این احساسات خود را، حالت هیجانی خود را همراه کسی شریک بسازین که واقعا او همکار شما باشد و شما را به طرف درست و طرف درست شما را سوق و راهنمایی بکند. مشکلات همراه او انسان شما روبرو چی کنید، شریک بسازین. مشکلات خود را همراه از کسانی شریک نسازین که دیگر هم مشکلات شما را زیاد میکند، که خودی هم حالت احساساتی خود را، چیز احساساتی که ما همراه دیگران خود شریک میسازیم، بالای اونمو احساسات ما شما باز یک نوع بازی میکنه. بازو بازی کردن بالای احساسات ما خود مستقیما تاثیر داره بالای بیهیویر ما شما که باز مطابق ما عکس العمل ما شما تغییر میکنه. اگر ما احساس خود را به دیگران یا ایموشن خود را به دیگران واضح و آشکار نسازیم و را بیان نکنیم، many problem may arise. For example, stomach problems. یک مشکلی میگیم که مشکلی معده و قلب پیدا میشد. According to research from Harvard Medical Schools, the stress that come from unacknowledged emotions can lead to slow digestion, gas bloatings, vomiting and ulcers. طوری که در
ریسرچ و تحقیق پانتون طبی یا مکتب طبی هاروارد کدام تحقیق که شده در وجود نشر شده، میگه تشویشی که از یک حالت هیجانی ناشنا، حالت هیجانی یک اجنبی به دست می آید، از او تشویش پیدا می شود که حالتش منبع و سورسش معلوم نباشد. او باعث مشکلات زیادی سیستم داخلی انسان به نظم می سازد، گدوت می سازد. مثلا مسئله هاضمه، وقتی که یک چیز را میخوریم ما نمیتونیم به شکل درست هضم بکنیم، اگر میکنیم بسیار هاضمه ما مثلا وقتی بسیار زمان گیر هستند طولانی تر می باشد و ما نمیتونیم به شکل درست هاضمه را یک چیز را هضم بکنیم. گیس، یعنی در داخل بدن ما شما گیس پیدا میشه، بلوتینگ، همین قسم وومیتینگ، دلبدی پیدا میشه، استفراغ میکنه و السر، زخمای دیگر. یعنی بی اگر ما احساسات خود را به دیگران اظهار نکنیم، حالت هیجانی خود را ما وقتی که در احساسات بیاییم ما او را کنترل نکنیم و به دیگران اکسپرس نکنیم، مشکلات زیاد ایجاد میکند. ما میگیم که there are common ways and means through which you can express your feelings and you can communicate with others and you can pass a clear message to the others. So there is many ways. So let us talking about the common expression of emotion before we define what is emotional expressions. Emotional expressions are behavior that communicate an emotional states or attitudes. Or emotion can be expressed verbally. میتونیم شما به شکل صفاحی را بیان بکنین through words in tones of voice or by using non-verbal communication. یا هم میتونین شما از طریق غیر شفاهی ارتباطات یا تفاهم و تفهیم توسط غیر شفاهی صورت بگیرد، همچنان امکان دارد. مثلا including the body language or facial expressions، از حرکات بدنی و از قواره و چهره و قواره خود را میتونیم توسط این ما پیغام مسیج به دیگران برسانیم. So body language such as slouched posture or crossed arms can be used to send different emotional signals. و از هر ما بگیم از اگر body language بازهر حرکت بدنی ما شما یک مسیج خاص را داره به دیگران که ما در حالت چی قرار داریم. به این خاطر ما میتونیم کاملی از طریق می راههای مختلف و بسیار عام ما بتانیم که پیغام و مسیج یک نفر بشنویم و دو تحلیل بتانیم بکنیم. خو common expression of emotion or facial expressions میتونیم که ما از طریق چهره خود ما به دیگران مسیج ما پیغام نشان بدیم که خوش هستیم، در حالت غم هستیم، خفگان هستیم، چیز را گم کردیم، چیزی کامیابی را به دست آوردیم. خو نمو همه فعالیت های ما در چهره دیگران معلوم میشد و همه فعالیت های دیگران در چهره خودشان معلوم میشد. نسیمش eye contact، توسط eye contact میتونیم ما مسیج پیغام را به دیگران بفرستیم و بتانیم که ما یک مسیج درست به آنها رسانده باشیم و بالاخره او هم قسم عمل هم نشان بده. Gesture and movement, it means body language. Again, it is a common way of expression of yourself. From your body posture, from your movement, we understand whether you are exhausted, you are tired, you are happy, you are having a problem, you don't have a problem. So it's all because of the because of the gestures and movement of the body. The same as vocal expressions. از صدا میتونیم ما مسیج خود را به دیگران انجام برسانیم. مثلا یک نفر گریه میکنه، چیغ میزنه،
جیغ زدن برای ما مسیج میده که آیا شخص شاید در کدام حالت هیجانی و در کدام حالت خطرناک قرار داشته باشد و این به خاطر کمک کردن به خاطر چیز دیگر او میاد به طرف ما و از صدای ما او میشناسیم که صدایی که به طرف ما میآید ما از قضاوت بکنیم، پس میریم عکس العمل خود را در مورد این صداها نشان میدیم. So this is all the common ways of expression of your emotions. So like for example from facial expression اگر ما قواره را ببینیم facial face is image of soul، وقتی که ما میگیم خود چهره انسان که از یک عکس روح انسان هستند که حتی خود تصوری در مورد کسی که شما چی تصویری دارین ایمیج دارین از چهره شما میفهمین. Facial expression is more important in emotional state. Such expressions are something of universal language and recognized even by people of different cultures. میتواند از همین طریق اگر شما ارتباطات خود را در دنیا در فرهنگ‌های مختلف قایم میکنیم میخواین دائم باشد، ما از facial expression استفاده میکنیم. So emotion arises very early in life. For example در بسیار زندگی اوایل این emotion و حالات هیجانی و احساساتی بدن که این به میان میاد. For example infants only a few years old seem to show different facial expression when given small taste of sweets and salt. حتی اگر شما به یک طفلی که بسیار عمرش کم باشد یک چند سال قبل پیدا شده باشد شما با او یک بدانید که برای ما شما عکس العمل مختلف اونم طفل برای ما شما نشان بده. maybe after 6 to 7 months if you visit that child قواری شما میفهمید که این طفل در کدام حالت هستند. So that is what the way of expressing yourself to the other. The same is eye contact. Eyes are the windows of the soul. Suppose چشم که هستند کیرکی های روح انسان می باشد. The patterns of other eyes contact with us reveal much about their emotional states. اگر ما با چشمهای دیگر ببینیم ما میتونیم مستقیما بفهمیم که اینمو حالت در کدام حالت هستند. In general, a high level of eye contact is often sign of positive feelings. وقتی که ما بسیاری از امرای مردم تعداد زیاد رقابت میبخشیم تعامل داشته باشیم ای کانتکت داشته باشیم این یک ساین مثبت یک علامه مثبت به خاطر یک فکر مثبت هستند. A higher level of eye contact can be a sign of confidence. وقتی که ما confident اگر ما وقتی که در مورد confidence که بزنیم پس انسان وقتی با جرأت میشه با شجاعت میشه وقتی که او چندین بار امرای کسایی که مثلا ای کانتکت داشته باشد و اوجا امرای داشته باشد. طبعا این انواع از نمو چی هستند که how to assess or how to control the emotions. Gesture and movement. Emotion can also be read from a person's body language, his or her procedure. Example, a high level of body movement often reflects strong arousement of anxiety. The context is that is situation in which an emotion occurs give us information for judging what emotion is being expressed. توسط حرکت بدنی ما شما می‌دانیم ما احساسات خود را به دیگران نشان بدیم. مثلا یک نفر از بسیار در حالت کسالت و خستگی هستند ببینین عکس العمل چی نوع برخوردی هستند در کدام حالتی هستند. پس امو خستگی و نمو فرد از نمو شخصیت خودش که برای ما شما آشکار شد دوجه ششته بود از ما فهمیدیم که انسان روح است یا ناروغ است یا سالم است یا ناسالم است. So it is all about what the gestures in environment as well as vocal expression. وقتی که از صداهای مختلف ما میتونیم افراد را همکاری بکنیم. وقتی که یک انسان گریه میکنه چیغ میزنه طبعا ما مسیج برای ما که پاس میشه شاید این مشکل انسان امر کدام مشکل روبرو شده باشد به این خاطر بخاطر همکاری طلب همکاری صداهای خود را میکشه. پس ما میخوایم مثلا یک طفل گریه میکنه مثلا یک حیوان است مثلا بسیار زور میده خدا پس یک نوع صدای خاصی استفاده از خود میکنه. پس these are all about what nervous systems emotion vocation expressions. So the voice is a channel of emotions. Screams show fear or excitement. Groan deeps in sound which denote pain or unhappiness. Sobs denote sorrow and laughter denote enjoyment. A tremor or a break in voice may mean great
sorrow or shock. A loud, high-pitched, sharp voice may mean anger. وقتی که صدا یک انسان بسیار بلند باشه خوی نمایندگی یک میتگی انسان به قهرش. Even if you are not seeing a person, you can't judge the emotion from his own or her voice, that is either very angry or not. So there are some factors that is affecting emotions. بعضی فاکتورها هستند که بالای ایموشن انسان تاثیرگذار هستند. personality. اول خود شخصیت انسان هم ما گفتیم که emotions are the building blocks of personality. که ایموشن و احساسات داره انسانی که داشته باشد این خودی نمایندگی از شخصیت انسان میکند. اگر ایموشن ما درست باشد، احساس ما درست باشد، طبعا ما و شما حرکت ها و وضعیت بیرونی و داخلی ما و شما که هستن به شکل نرمال و پیش میبره. cultural and social values در اوجه همچنان بعضی فاکتورهای فرهنگی و اجتماعی هم هستند که باعث تاثیر خاصی را دارد بالای افرادی که مثلا تکلیف بسیار داشته باشد. اما قسم ویدر جایی که مثلا اقلیم بسیار تیز است، گرمی است، مردم انسان آنجا بسیار عجز می باشد و جایی که انسانایی که مثلا در یک محیط زندگی میکند موسم آب و هوایش بسیار مثلا گرم نباشد، با وزنمو افرادی که در اوجا روبرو میشه نان میخوره، مثلا در اوجا در محیط زندگی میکنه، بالاخره مو سرش تاثیر میکنه، اما احساسات و ایموشنش هم تغییر میکنه. استرس خود تشویش هم باعث انگیزه و یک نوع تکلیف به دیگران میشود. همین قسم ایج، عمر و اساس عمر هم ایموشن احساسات چی میکند؟ این دیستریبیوشن خاص را دارد. همین قسم جندر the same as environmental factors as well as the marital relations and as well as the organizational structure. So these all comes for the factors who is affecting the emotions. There are some two theories. دو نظریه وجود دارد در مورد ایموشن. ما دو نظریه داریم که یک نظریه به نام the James Lange theory of emotion, دیگه که Skinner Broad theory است. To explain the complex phenomena of emotion, many writers have formulated some general principle to guide as in thinking about the emotion. There are two theories of emotion. So we are just discussing about what is the James Lange theory of emotions. Perception of emotions arising stimulus. یعنی جیمز لینگ تئوری است وقتی که ما یک چیز را در محیط بیرونی، تنبیهات بیرونی را ما درک کردیم، او یک نوع تنبیه خارجی برای ما شما میشه. همین تنبیه خارجی که مثلا ما شما روبرو هستیم همراهشان، این ما تفسیر میکنیم. Interpretation of specific physiological changes as the emotion happen or take place. Same as specific psychological changes occurs. As when it's stated that emotion occur a result of psychological reaction to events. Physiological reaction to events. Be prepared that you will interpret your physical reactions and conclude that you are frightened. For instance, I see a bear, I am trembling, therefore I am afraid. یعنی در اینجا هستن که در این تئوری ایموشن ما وقتی که یک چیز را ببینیم بسیار از اینکه ما او را دست بزنیم ما از او ترس میکنیم که اینجا احساس ما شما که هستن بسیار نزدیکتر به حالت دیگری هستن که معمولا در اینمی حالت در مشخصات بدن انسان تغییرات خاصی را دیده می شود ما ببینیم. So second theory that is called the Cannon-Broad theory of emotions. Cannon-Broad, what he says, uchi mega, it states that we react to a stimulus and experience the associated emotion at the same time. We feel emotions and experience psychological reactions such as sweating, trembling in muscles, tension simultaneously. For example, I see a snake, I am afraid. I am going to tremble, or I begin to tremble. American psychologist Walter Cannon and his student Philip Bard presented a theory about the relationship between bodily states and felt emotions.
This theory says that felt emotion and the healthy reaction and emotions are interdependent of each other, are both organized in the brain. So this is all about the emotions theory. Let me thank you once again for your patience in recording downloading the uploaded video for your considerations. Let me know if you have got any question and query. I am here to answer. Allah Hafiz, wish you all the best. Thank you for the time being with me.